درود دوست عزیز، من دیبا نوروزنژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدی. این ویدیو متعلق به فصل 4 سریال شربت زغال‌اخته قسمت 104 ترکیه هستش. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. عبدالله خان از حج عمره برگشت و بیشتر از همیشه به خاطر اشتباهاتش خودش رو وقف دین کرده و دیگه اون مردی نیستش که ایشیل دوستش داشت. کادر آشپزخونه عوض شدن و بیرسن مواظب همه چیز هست و خیلی هوشیاره. فاتح تمام امور شرکت رو به دست گرفته و یه جورایی میخواد آسوده رو هم کنار بزنه و باهاش توی شرکت کلکل داره. آسوده هم به پسرش میگه به جای اینکه سرت توی گوشی باشه ببین من دارم چی میگم. میخواد فامیلش رو بیاره به شرکت که جلوی فاتح وایسه. از برادرش خواسته که اصیل که فامیل ناتنیشون هست رو بیاره. اصیل هم دستیارش آبدین رو با خودش میاره به استانبول. عمر و آذرخش بعد از 3 ماه که بچهشون توی دستگاه بوده حالا میخوان بچهشون رو مرخص کنن و آذرخش بیشتر از همیشه ترش رو شده. میونش هم زیاد با عمر خوب نیست. دکتر بچهشون نیلگون آشناشون در اومده و توی این مدت خیلی بهشون کمک کرده. سویلای شربت زغال‌اخته درست کرده و سلماز خانم شربت زغال‌اخته رو میخوره و میگه انشالله دیگه بدون سیلی خوردن صورتمون سرخ بشه. سوتاب توی خونه نیلای پیش نیلای و بچهش زندگی میکنه و وقتی نیلای از پدر شوهرش صحبت میکنه سوتاب میگه به اون نگو بابا، به اون دجال نگو بابا. اگر مصطفی دقیقه 90 تیر هوایی شلیک نمیکرد الان هممون مرده بودیم و هیچ کدومشون هم فکر تو نبودن. اگر اطلاعاتو از ذوالفقار نمیگرفتی چی؟ نیلای میگه من از ذوالفقار نه بلکه از بیرسن اطلاعات میگیرم. هر از گاهی براش کادو میخرم و هواشو دارم. خبری از داداش هالوک هست؟ سوتاب میگه اون بره به درک. نتونست از مادرش جدا بشه. از شرکتم که اخراج شد و بیخیال عشقش به من شد. نیلای میگه حتما یکی ما رو جادو کرده که زندگیمون اینطوری شده. سوتاب میگه دختر من دیگه حال و حوصله مادر شوهر و عشق و اینجور چیزا رو ندارم. از این به بعد یکی رو میخوام که پول خرجم کنه. دعا داره میره پیش مادرش و وقت با ایشیل صحبت میکنن از قضایای گذشته. ایشیل میگه من تیر به شکمم خورد و دیگه نمیتونم بچه دار بشم. دعا میگه بابا عبدالله به فکر تو هست برات خونه خریده. ایشیل میگه جونمو از دست دادم مگه اونجا چقدر اجاره داره. بعدم میره به شوهرش سر میزنه و عبدالله خان میگه من توی حج و عمره خیلی وقت داشتم که فکر کنم. میخوام برم مصطفی رو برگردونم بیارم توی خونه. ایشیل عصبانی میشه و میگه میخوای چیکار کنی؟ اون زن هممونو نابود کرد. من به خاطر پسر تو نمیتونم بچه دار بشم. فاتح ممکن بود بمیره. آذرخش و بچهش از یه قدمی مرگ برگشتن. اون تنها جایی که باید بمونه تیمارستانه. اگر حکم بر عاقل بودنش بود که باید حبس ابد میگرفت. عبدالله خان میگه فردا میخوام برم دیدنش. به عمرم میگم بیاد. من وظیفه پدری خودم رو عمل میکنم. همونطور که به وظایفم در قبال تو عمل میکنم باید به بچه‌هامم رسیدگی کنم. ایشیل با ناراحتی و عصبانیت میره توی اتاقش و به یه نفر زنگ میزنه و میگه من خیلی داغونم. امروز برگشته و اینجام تبدیل به جهنم شده. امروز باید توی خونه باشم. نمیتونم ببینمت. عمر و آذرخش همراه بچه میان خونه و آذرخش وسواس خاصی روی بچه پیدا کرده. حتی برای غذا خوردن هم نمیخواد بره. نورسما به فراز زنگ میزنه و فراز بهش الکی میگه که من توی جلسه هستم و بعداً باها تماس میگیرم. نورسما میره دیدن پدرش و میگه توی این مدت که تو نبودی من نیومدم اینجا. یه چند بار با فاتح صحبت کردم. عبدالله خان میگه من فردا میخوام برم مصطفی رو ببینم. نمیدونی چقدر توی حج براش دعا کردم که خوب بشه. تو رابطت با شوهرت چطوره؟ نورسما میگه بابا با دعا کردن که حالش خوب نمیشه. من و شوهرم وضعیتمون خوبه. عمر همچنان توجهش رو به آذرخش حفظ کرده و براش گل خریده. دعا هم با بچهش میاد و آذرخش نمیخواد بذاره که دعا بچه رو ببینه و میگه لطفاً بچه رو نبوسین چون که حساسه و تازه از بیمارستان اومده. دعا از عمر سراغ متخان رو میگیره و اونم میگه رفته آمریکا و به هتلی که توش هست عادت کرده. دعا از برگشت عبدالله خان صحبت میکنه و آذرخش جلوی عمر میگه از هیچ کدوم آدمای اون خونه نمیخوام صحبت کنی. همه مشکلاتمون به خاطر اون آدماست. آسوده وقتی میبینه که از حسابش داره برداشت میشه توسط فراز
به دستیارش میگه حسابای ریز 3 ماهه منو چک کنی. فراز راجب مهمونشون به نورسما توضیح میده که اصیل پسر اولین شوهر زنداییمه ولی زیر دست داییم بزرگ شده. وقتی بچه بودیم با هم خیلی صمیمی بودیم. مامانم میخواد اونو بیاره اینجا متاسفانه. نورسما میگه پس مامانت ازت دست کشیده. فراز عصبانی میشه و با هم بحثشون میشه و نورسما هم میخواد میونه رو درست کنه ولی زیاد موفق نمیشه. اصیل میاد دیدن آسوده و قرار میشه که از فردا وسایلش رو از هتل بیاره اینجا زندگی کنه. فراز و نورسما هم میان با هم آشنا میشن و میشینن سر میز. عبدالله خان از اینکه نیلای توی خونشون زندگی نمیکنه ناراحته و ایشیل میگه میخوای دخترش چیکار کنه وقتی شوهرش نیست؟ بذار اونجا با مادرش زندگی کنه. وقتی که میاد بالا و فاتح میبینتش، فاتح بهش گیر میده که این وقت ساعت میای خونه؟ میرن توی اتاقشون و با هم بحثشون میشه. میگه من رفتم مامانمو ببینم. رفتارشم که عجیبه، نمیذاره کمالو ببوسیم. فاتح میگه مادر تو همیشه همینجوری تخس بوده. بهش بر میخوره و یکم راجبه مادرش و یکم به خاطر اینکه فاتح میخواد آسوده رو کنار بزنه ناراحتی میکنه و میگه تو چرا اینقدر حریصی؟ فاتح میگه من اگر حریص نباشم و کار نکنم کی میخواد مخارج شما رو بده؟ میگه من میتونم کار کنم و از جمرم نگهداری کنم. فاتح بهش میخنده و میگه تو با اون پولی که در میاری حتی نمیتونی یه شامپو بخری. میگه وقتی که میخوام طلاق بگیرم میگی نمیذارم جمره رو ببینی. میگم برم سر کار، میگی کی میخواد از جمره مراقبت کنه. تو یه آدم بدبخت هستی که بچت رو سپر بلای زندگی شخصیت کردی. فاتح جدی نمیگیره و میگه تو برو یه کیف خوشگل برای خودت بخر، شاید عصبانیتت فروکش کرد. آذرخش نمیذاره عمر بچه رو ببوسه و میگه تازه سکسکش بند اومده. با اون سیبیلات نمیتونی بچه رو ببوسی. عمر میگه آذرخش لطفاً سعی کن دیگه آروم باشی و به زندگی قبلیمون برگردیم. داداشم هم زنگ زد و گفت فردا من باهاش برم به دیدن مصطفی. آذرخش بچه رو میده به سبیلای و عصبانی میشه و میگه تو داری جدی این حرفو میزنی؟ بچه ما 6 ماهه به دنیا اومد. 2 بارم که ایست قلبی کرده تو این مدت. عمر میگه مصطفی خارج از شهر داره زندگی میکنه. شاید به چیزی نیاز داشته باشه. گناه داره، ما باید بریم بهش سر بزنیم. آذرخش میگه اگر مریضه بره درمان بشه. تو طرف کی هستی؟ عمر میگه آذرخش من طرف کسی نیستم. هممون عذاب کشیدیم. آذرخش میگه ما اصلا برات مهم نیستیم، فقط داداش تو فاتح و مصطفی برات اهمیت دارن. اصلا اونا برام مهم نیستن، برن همشون بمیرن. تو توجهی که به اونا داری به پسر من نداری. عمر میگه آذرخش مواظب حرف زدنت باش. با تو نمیشه بحث کرد. آذرخش میگه یه بار ندیدیم نگران بشی، دست باشه بشی، گریه کنی. همش میگه هر چی خیر و صلاح باشه همونه. عمر میگه چیکار میکردم؟ باید آروم میموندم و متانتم و حفظ میکردم تا تو استرس نگیری. من از کسی دفاع نمیکنم. فقط داداشم گفت بریم پیش مصطفی و منم باهات مشورت کردم. آذرخش میگه مشورت نکن. متوجه نیستی که توی چه حال و روزی هستیم؟ اولین روزی که اومدیم خونمون میخوای ما رو ول کنی و بری بیرون از شهر. عبدالله خان دائم سر میز شام از حال و هوای حج و مکه رفتنش صحبت میکنه و ایشیل به دعا اشاره میکنه که بحث رو عوض کن. دعا از فاتح میپرسه تو امروز چی کار کردی؟ فاتح میگه کار کردم دیگه. ایشیل میگه فاتح تو این مدت سنگ تموم گذاشت. عبدالله خان میگه من به فاتح افتخار میکنم. شرکت رو داره روی دوشش اداره میکنه. ایشیل به شوهرش میگه به نظر من تو هم زودتر برگرد سر کارت. عبدالله خان میگه من به اندازه کافی برای این دنیا کار کردم. یکم هم برای آخرتم کار کنم. دعا تیکه میندازه که آره خب چقدر باید کار کنی؟ عبدالله خان میگه شما چی گفتی؟ فاتح میگه هیچی، شوخی کرد بابا. بعدم با دعا بحثشون میشه. توی خونه آسوده سر میز شام یکم اصیل با بقیه گپ میزنه و میگه واقعا شماها چیا کشیدین؟ یه دیوونه پشت اومد همه رو به تیر بست. نورسما عصبانی میشه و میگه اونی که دارین ازش حرف میزنین برادر منه. کسی نمیتونه پشت سرش اینطوری صحبت کنه. فراز جلوی بحثشون رو میگیره و آسوده میگه نورسما جون به نظرم تو خیلی حساس شدی. اصیل میگه همه میتونن روی خانوادهشون حساس باشن ولی آدم گاهی شوخی میکنه دیگه. نورسما میگه من اصلا شما رو درک نمیکنم. اصیل میگه اشکالی نداره. معمولا آدما وقتی که دیر شده و مهم نیست حرفمو متوجه میشن.
عمر رفته نشسته توی یه باری و داره یکم نوشیدنی میخوره که میبینه یه زوجی با هم دعواشون شد. بارون شدیدی میباره و وقتی که داره برمیگرده تو رانندگی متوجه میشه که ماشین خورد به یه چیزی. پیاده میشه و میبینه چیزی نیست و متوجه تابلو محل عبور مرور گوزن‌ها میشه. فراز میاد پایین و آسوده جلوشو میگیره و راجع به اینکه توی هتل میره صحبت میکنه و میگه تا کی میخوای به این وضع ادامه بدی؟ شک میکنه که نکنه داره به نورسما خیانت میکنه و بهش میگه اگر میخوای ازش جدا بشی جدا شو ولی از پشت بهش خنجر نزن. فراز یادش میفته که هر بار خواسته به نورسما نزدیک بشه حتی برای بغل کردنش نورسما پسش زده و بهش گفته تو فقط به رابطه فکر میکنی. به مادرش میگه واقعا این حرفا چیه که میزنی؟ من به کسی خیانت نکردم. برو به چیزایی که برات مهمه برس. وقتی عمر میاد خونه آذرخش از رفتارش پشیمون شده و میگه نمیدونم به خاطر هورموناست یا شرایطمون رو به دنیا اومدن بچه ولی منم پامو فراتر از حدم گذاشتم و اجازه میده که عمر بچه رو بغل کنه و ببوسه. اصیل اومده هتل که لباساشو جمع کنه و به آبدین میگه خانواده اینا خیلی محافظه کارن. سعی کن از کلماتی مثل ماشالله و انشالله و اینجور چیزا بیشتر استفاده کنی. سر میز صبحونه ایشیل به ذوالفقار تذکر میده که حیاط رو تمیز کن میخوام آفتاب بگیرم. عبدالله خان میگه ما جلوی در و همسایه این کارو نمیکنیم. دعا میگه اصلا بگیم توی حیاط استخر درست کنن. فاتح مسخرش میکنه و عبدالله خان میگه شماها چرا جلوی من جر و بحث میکنی؟ یکم به بحثشون ادامه میدن و دعا میگه میخوام برم دیدن نیلای. عبدالله خان به ایشیل میگه خب تو هم برو دیدن نیلای و دست پر برین. ایشیل میگه من خودم میخوام برم کار خیر بکنم و برای یه خونه‌ای توی بیکوز زغال ببرم. آسوده به اصیل تذکر میده که ما جلوی نورسما از کار حرف نمیزنیم. اصیل میگه باشه خودم میدونم ولی این دختره پر از حس تنفره. زیر چشمی نگاه میکنه یه جوری وانمود میکنه که انگار آدمو ندیده. آسوده میگه اون همیشه همونطوری بوده. مشکل اصلی ما با فاتحه. نورسما زیاد از اصیل خوشش نیومده و وقتی که آسوده و اصیل میان میشینن اصیل یکم سر به سر نورسما میذاره و همشون میخندن. فراز به یه نفر پیام میده. ایشیل از یه نفر پیام میگیره و براش مینویسه منم دلتنگت شدم. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایکو بزن که ادامه بدیم. فاتح ملاقاتی داره و به یوسف میگه یکم منتظرشون بذارین بعدم بگین بیان. دو ذوالفقار میرن خونه نیلای و یکم با هم گپ میزنن و سوتاب به دعا میگه تو چرا انقدر زیبا شدی؟ داری میدرخشی. نکنه ایشیل تو رو با خودش میبره به کلینیکای زیبایی. نیلای از اتفاقاتی که افتاده و توی شرایطی که هست ناراحته و میرن میشینن سر میز صبحونه و سوتاب میگه دلم برای این لمانم تنگ شده. اونم به حرف شوهرش گوش داد و رفتن پاموکاله پانسیون زدن. آسوده و اصیل و آبدین با همدیگه وارد شرکت میشن. فراز پیام دریافت میکنه و براش مینویسه که توی ترافیکم. ایشیل میره به یه هتلی. دیدن معشوقش لئو که دوست پسر قدیمیش بوده و با هم وارد معاشقه میشن. نورسما به دعا زنگ میزنه و وقتی متوجه میشه که هر کدومشون بیرونن میگه من عصر به صرف چایی میام. دعا میخواد بره که نیلای میگه دعا منو تنها نذار. دعا میگه خب تو هم بیا به اون خونه. نیلای میگه من میخوام از هر چیزی که منو یاد مصطفی میندازه دور باشم. یوسف به فاتح خبر میده که آسوده خانم با فامیلشون اومدن و فامیلشون میخواد اینجا کار کنه. فاتح عصبانی میشه و میاد توی راهرو با اصیل برخورد میکنه و با هم آشنا میشن و اصیل با خوشمزه بازیش به فاتح میگه من از تو بزرگترم. اومدم جزء هیئت مدیره باشم. اگر خواستی با هم هماهنگ کنی با دستیارم آبدین هماهنگ کن. فاتح میره دفتر آسوده و بهش میگه انگار میخواین اینجا رو از فامیلاتون پر کنین. باید به من خبر میدادین. آسوده میگه فاتح جون تو فقط اینجا رئیس هیئت مدیره هستی. ما هم شریکتیم یعنی هر کسی رو بخواین میاریم. فاتح میگه به نظرم شما از من ترسیدین و رفتین یه نفر دیگر آوردین. یکم کلکلشون میشه و فاتح میگه فکر میکنم که ما نمیتونیم به تفاهم برسیم. آسوده میگه با من میتونی به تفاهم برسی ولی با اصیل فکر نکنم. عمر و عبدالله خان میرن کلینیکی که مصطفی بستری و دکتر بهشون میگه ما فقط تونستیم با شوک الکتریکی خوبش کنیم. یه سری چیزا رو فراموش کرده و نمیدونه که چرا اینجاست و دائم میپرسه که من چرا اینجا هستم.
عمر و عبدالله خان میرن دیدن مصطفی اونا رو به خاطر میاره و از دیدنشون خیلی خوشحال میشه و میگه فکر کردم که دیگه نمیبینمتون. نیلای و پسرم چطورن؟ عبدالله خان میگه اونا هم به زودی میان. مصطفی میگه من خیلی کارایی بدی کردم نه؟ بعد از مرگ مادرم و یادم نمیاد ولی هر کاری کردم منو ببخشین. آذرخش رو یادش میاد و از عموش میپرسه بچه کی به دنیا میاد؟ عمر میگه بچه به دنیا اومده. مصطفی خیلی مشتاقه که پسرش رو ببینه و به پدرش میگه تو رو خدا با نیلای حرف بزنی بچه‌مو بیاره ببینم. خواهر و برادرم هم بیان و من ببینمشون. عبدالله خان و عمر خداحافظی میکنن و میرن و مصطفی هم بعد از رفتنشون لبخند مرموزانه‌ای میزنه. آسوده و فراز یکم راجع به عکس‌العمل فاتح صحبت میکنن و فراز به مادرش میگه میخوام برم دوستامو ببینم. آذرخش برای اینکه بچهش مدفوع نکرده ناراحت و نمیتونه دکتر نیلگون رو گیر بیاره و دچار استرس میشه. نورسما برای سورپرایز کردن فراز میاد و آسوده بهش میگه رفته دوستاشو ببینه. حالا تو بیا بشین یه قهوه با هم بخوریم. بعدم بهش تذکر میده که تو باید به وظایف زنانه‌ایت برسی. باید به شوهرت توجه کنی وگرنه شوهرت میره بیرون و این توجه رو از بیرون میگیره. نورسما انکار میکنه که بینشون مشکلی هست و میگه یعنی فراز میخواد به من خیانت کنه؟ آسوده میگه نه بهت خیانت نمیکنه ولی اگر همینطوری بخوای پیش بری ممکنه اونم بره بیرون و توجه و بیرون پیدا کنه. من به عنوان یک مادر دارم ناراحتیامو عنوان میکنم. نورسما به آسوده میگه شما باز دارین دخالت میکنین و با ناراحتی میذاره میره بیرون و به فراز زنگ میزنه و اونم جوابش رو نمیده. ایشیل داره آماده میشه که بره و با لئو راجع به این حرف میزنن که زمانی که ایشیل تیر خورده بوده لئو اومده بوده بیمارستان و ازش مراقبت کرده بوده و عبدالله خان هم دنبال پسر دیوونش بوده. لئو میگه این جریان چقدر میخواد طول بکشه. ایشیل میگه صبر کن همونطور که نقشه کشیدیم و این همه سختی کشیدیم بذار زندگیمون نجات پیدا کنه و به یه دردی بخوره. اون سر دنیا میتونیم بهترین زندگی رو داشته باشیم. نورسما میره دفتر فاتح و متوجه میشه که فاتح به داداش یوسف میگه یوسف. یکم با هم گپ میزنن و منتظر میمونه تا فاتح کارش تموم شه و با هم برن خونه. وقتی میرن خونه با ایشیل یکم کلکلش میشه و فاتح و دو هم بحثای الکی میکنن. ایشیل میره به استقبال شوهرش و عبدالله خان تعجب میکنه که ایشیل براش قیافه نگرفته. ایشیل میگه به هر حال اونم فرزندته دیگه. البته نچسب‌ترین فرزندت هم اومده. عبدالله خان میاد حال دخترش رو میپرسه و ازش سوال میکنه که فراز کجاست. نورسما هم میگه فراز خونه است و بعدن میاد. عمر وقتی میاد خونه از احوالات مصطفی برای آذرخش تعریف میکنه و آذرخش میگه شاید داره فیلم بازی میکنه که میگه هیچی و یادش نمیاد. من واقعا اون صحنه‌های اون شب یادم نمیره. بعدم آذرخش از اینکه نتونسته دکتر کمال رو پیدا کنه صحبت میکنه و از عمر میخواد که بره جلوی در خونش ببینه که چرا جواب نداده. عمر میگه تو نسبت به آدمایی که دوستشون داری خیلی حساس شدی. آذرخش یادش میاد که توی بیمارستان توی بدترین شرایطش نیلگون کنارش بوده. سر میز شام خونه آسوده دارن راجع به نورسما صحبت میکنن و فراز دلش نمیخواد که به این صحبت ادامه بده و قرار میشه که با اصیل برن به شبگردی. نیلای به مادرش میگه از بیمارستان مصطفی بهم زنگ زدن و گفتن که میخواد منو ببینه و بچه‌شو ببینه. نمیدونم چی کار کنم. سوداب میگه صبر کن من فردا میرم پیش عبدالله خان و ازش احوال مصطفی رو جویا میشم. اصیل از عابدین میخواد که 2 باند بزرگ بیاره بذاره توی بالکن. واسه همسایه‌های آسوده که همش با رقص و آواز اذیت میکردن موسیقی سنتی میذاره و شروع میکنه به رقصیدن و آلودگی صوتی ایجاد میکنه. وقتی اونا میگن اگر ما نریم چی کار میکنی؟ ربد و شامرش رو باز میکنه و لخت مادرزاد میشه. عبدالله خان سر میز شام از احوالات مصطفی صحبت میکنه و نورسما میگه کی میتونه برگرده خونه؟ ایشیل میگه نمیتونه برگرده خونه. اون دیوونه به هیچ وجه وارد این خونه نمیشه. نورسما میگه درست حرف بزن. فاتح میگه آبجی جون آروم باش. ایشیل درست میگه. تو این خونه 2 بچه دارن زندگی میکنن. دعا میگه به نظر منم نورسما ممکن نیست. نورسما میگه من از برادرم مراقبت میکنم. عبدالله خان میگه بس نکنین. مصطفی هم به این زودی مرخص نمیشه.
ایشیل میگه همینطوری خوبه دیگه، هر از گاهی بریم ببینینش. نورسما میگه از کی تا حالا تو این خونه تو تصمیم میگیری ایشیل خانم؟ دعا میگه به نظرم که اون حق داره، یکم منطقی فکر کن. موضوع مربوط به ایشیل نیست. فاتح یکم راجع به اومدن اصیل صحبت میکنه و ابراز ناراحتی میکنه. فراز و اصیل و عابدین رفتن بار و اصیل میره با دخترها میرقصه و میارتشون سر میزشون. قبل از اینکه دعا بخواد بره به بچه‌ها سر بزنه، با ایشیل یکم گپ میزنن و راجع به برگشت مصطفی و ایشیل میگه این دختر آخر اون شوهرش هم از دست میده. فراز هم پول داره هم خوشتیپه. دعا میگه نه بابا، حالا انگار که برد پیته. بعدم میره به بچه‌ها سر میزنه که آبجی حیات هم بالا سرشونه. فاتح میاد داخل اتاق و به دعا تیکه میندازه و میگه آبجی حیات خوبی که تو هستی، وگرنه این بچه که رنگ مادرش رو نمیبینه. دعا به فاتح میگه نمیخوام بالا سر بچه‌ها دعوا کنم و میذاره میره. یه دختری توی بار میخواد با فراز آشنا بشه و فراز بلند میشه و به اصیل میگه میخوام برم خونه، خانومم منتظره. نورسما میاد خونه و میبینه که شوهرش نیست و هنوز از بیرون نیومده. آسوده بهش میگه تو جز اونالها چشمت کسی دیگه ای رو نمیبینه. بهتره که حواستو جمع کنی. نورسما وقتی میره توی اتاقشون یادش میاد که بعد از ماجرای اون شب رفته بوده پیش روانشناس. به دکترش گفته بوده بعد از اون شب دیگه نتونستم اون حسایی که با شوهرم داشتم و تجربه کنم. ولی بعد که عمیق شدم متوجه شدم که اون حسها رو از بچگیم آوردم. چون که پدرم هیچ وقت مادرم رو بغل نکرد و نبوسید. من میترسیدم شبیه مادرم بشم ولی یهو دیدم که شبیهش شدم. شروع میکنه به گریه کردن و از دکترش میخواد که یه کاری کنه که وضعیتش بهتر بشه. فراز میاد خونه و سر اینکه با اصیل رفته بودن بیرون بحثشون میشه و فراز میگه برای اینکه تو پیشم نیستی. من نمیخوام برام مادری کنی، میخوام همسرم باشی. نورسما میگه شاید به خاطر چیزایی که تجربه کردم این حسو بهت دادم. فراز داد و بیداد میکنه که من دیگه خسته شدم از این وضعیت. هر قاتلی هر چیزی میاد ما رو گیر میاره. هر کاری که از دستم برمیومد کردم تا تو خوشحال باشی. سعی کردم تغییر کنم و یه آدم دیگه شدم ولی چرا نتونستم صورت تو رو بخندونم؟ نورسما میگه چجوری بخندم؟ فراز میگه نمیدونم تو باید چجوری بخندی ولی شاید اصلا هیچ وقت ما نباید با هم میبودیم. نورسما میگه کسی تو زندگیته؟ فراز میگه آها، حالا همه رو فراموش کردی و بیا منو مقصر کن. تو دقیقاً همین هستی. ایشیل یکم از کارهای خیری که در طول روز انجام داده برای شوهرش صحبت میکنه و به عبدالله خان میگه برای رفتنت هیچی نگفتم ولی مصطفی نمیتونه برگرده توی این خونه. فراز وقتی که میاد توی تخت براش پیام میاد و نورسما شک میکنه و فراز میگه بیا بخون ببین کی پیام داده. نورسما میخونه و میبینه که از طرف بانک بوده. ایشیل میاد توی تراس میشینه که کتاب بخونه و به دوست پسرش پیام میده. دعا هم میاد توی تراس و یکم راجع به فاتح غر میزنه و موزیک میذارن و شراب میخورن. فراز وقتی که نورسما خوابش میبره میره از توی کشو گوشی مخفیشو بر میداره و پیام میده که مجبور شدم برم بیرون، نتونستم جواب بدم، تو رو خدا ازم عصبانی نشو. دو و ایشیل همزمان گوشیشونو بر میدارن. ایشیل میگه برای من که چیزی نیومده، فکر کنم برای توه. دو میبینه که فراز نوشته تموم فکرم تویی. هیچ کس رو مثل تو دوست نداشتم و نخواستم. تو رو خدا یه چیزی بنویس و باهام قهر نکن. خیلی عاشقتم. دو پیام میده که من بیشتر عاشقتم. مرسی که تا اینجا همراهم بودی. به نظرت فراز حق داره که به نورسما خیانت کنه؟ یا اینکه فراز میتونه گزینه خوبی برای دعا باشه؟ تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.